با سلام و درود بینندگان و شنوندگان گرامی، من رضا حسین‌پور هستم و از لندن از تلویزیون کلمه با شما صحبت میکنم. امیدوارم که خوب و تندرست باشید در هر کجای جهان که هستید. مردم شرافتمند و بزرگ ایران، شما در شرایطی الان زندگی میکنید که اصلا زندگی معلوم نیست که چی هست برای هیچ کسی و مخصوصا برای خود رژیم. اگر برای شما گرانی هست و سختی های بسیار هست برای ماموران رژیم، هر لحظه امکان مرگ وجود داره. شرایطی پیش آمد که بسیاری از رجال ایران کشته شدند، ولی در آینده شما اطمینان داشته باشید که یا اینها تسلیم میشن یا بیشترشون کشته خواهند شد. بنابراین این شرایطی که معلوم نیست چی میگذره برای همگی وجود داره، ولی رئیس جمهور امریکا با دقت شرایط را داره ملاحظه میکنه و بر اساس شرایط تصمیم میگیره. و البته اون روزهایی که جنگ بود بسیار زیادی از امکاناتی رو که داشتن به سرعت در جنگ به کار بردند و احتیاج به این دارند که خودشون رو بازسازی بکنند. این بازسازی یه مدتی طول میکشه و در ضمن مردم ایران هم همونطور که خودشون میخواستند و بسیاری، البته نه همه، بسیاری میخواستند که جنگ ادامه پیدا بکنه تا سرنگونی این رژیم، ولی عده‌ای هم بودند مخصوصا از کسانی که سابقه کار با جمهوری اسلامی داشتند، چپ‌ها، ملیگراها، خود آخوندها، افراد دیگری میخواستند که این جنگ تمام بشه و بهانه‌شون این بود که این جنگ جلوی مردم گرفته از اینکه اونها خودشون رژیم رو تغییر بدن. و اکنون البته جنگ فعلا معلق هست و اونهایی که به هر دلیلی مخالف جنگ بودند اکنون فرصت آن را دارند که خودشون وارد میدان بشند و جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنند. در این میان اختلافات بسیار بسیار در سطح ایران زیاده. در سر تا سر ایران بر سر این که چه باید کرد اختلافات زیاده. این اختلافات داخلی ایران هم گاهی وارد اختلافات در بلوچستان و سیستان هم میشه. مناطق بلوچنشین ایران هر کجا که باشند تحت تاثیر اختلافاتی که در میان طبقه حاکمه و جامعه حاکم وجود داره وارد مناطق سنی نشین، بلوچ نشین، کرد نشین و جاهای دیگر هم میشه و در واقع قربانیان جمهوری اسلامی از یک طرف قربانیان خود رژیمند، از یک طرف قربانیان مخالفان جمهوری اسلامی هستند که نمیگذارند مردم با هم متحد بشوند. بنابراین این شرایط بسیار سخته. ما برای همین ترجیح دادیم که در بلوچستان یک ائتلافی رو تشکیل بدیم، ائتلافی که مردم بلوچ و نیروهای مبارزه بلوچ و نیروهای سیاسی و سازمانهای سیاسی رو با هم در یک ائتلاف جمع بکنه. تا حد زیادی هم موفقیت به دست آمده و امروز در همین زمینه صحبت می کنیم و شما مردمان ایران در سر تا سر ایران این را بدانید که عده‌ای هستند که به طور عمدی اختلاف ایجاد می کنند و مخصوصا جمهوری اسلامی و همکاران سابق و فعلیش صرفاً برای اینکه این رژیم باقی بمونه و شما قربانی بشید و اونها البته از تاکتیک ها و فلسفه های بسیار زیادی استفاده می کنند. ولی مواظب باشید که قربانی توطئه های جمهوری اسلامی و حامیان اون نشوید و من مخصوصا این خواهش رو از مردم بلوچستان دارم که خودشون رو قربانی بقای جمهوری اسلامی نکنند. تمام تلاش خودشون رو برای همکاری، اتحاد و ایجاد یک ائتلاف به کار ببرند. برای بررسی این موضوع دو کارشناس بلوچ رو دعوت کردم، آقای عبدالرؤوف ملازی و آقای مهیم سرخوش. به هر دو مهمان گرامی سلام میفرستم و آقای سرخوش با شما مسئله رو آغاز میکنم.
چگونه هست که مردم بلوچ اختلافاتی رو که در داخل ایران وجود داره و هیچ ارتباطی هم به مردم بلوچستان نداره، اون اختلاف اونها رو درونی کردن، مثل اینکه این اختلاف متعلق به اونهاست و در میان خودشون و مخصوصا این رو در میان گروه های سیاسی مشاهده میکنیم. چی شده است که مردم بلوچ اختلافاتی رو که اصلا به اونها ارتباطی نداره، اون اختلافات رو در درون خودشون آوردن و الان با هم در حال جنگ و ستیز هستند؟ آقای سلام عرض میکنم خدمت شما مهمان عزیز آقای ملازعی و بینندگان تلویزیون کلمه با برنامه شما. من حقیقتش متوجه سوال شما نشدم. اختلافات در بین بلوچ‌ها هست منظورتون اینه؟ چرا هست آقای حسین بور؟ بله، ببین یک سری اختلافات درونی بلوچستان هست، ولی اختلافات بیشتری هست که به علت شرایط ایران در داخل حکمرانان و یا گروه های حاکم ایجاد شده و اون اختلافات در واقع صادر شده به داخل ایران به صورتی که الان بلوچا بین خودشون اختلافاتی دارند بر سر مسائلی که مثلا اصلا به اونها ارتباطی نداره، مثل اختلافات ایدئولوژیک، مثل اختلافات طبقی، مثل اختلافات سازمانی. اگر بین دو گروه از گروه های سرتاسری اختلافی وجود داره، اون اختلاف اونها الان تبدیل شده بین اختلافات بین گروه های بلوچ چند نفر بلوچ. ببینید معمولا به سیاست در طول تاریخ در بین بلوچ‌ها وجود داشته، ولی کن سیاست به شکل جدید مدرن و فراگیر بعد از انقلاب ایران یا هولوش انقلاب ایران فراگیرتر شد در بلوچستان و احزابی که به اصطلاح خودشون سراسری میدونستند اومدن بلوچستان از طریق خود بلوچه ها عضوگیری کردند و یک فرهنگ سیاسی رو که مربوط به بلوچستان نیست از جای دیگر آوردن و به هر حال رواج دادن یا رواج داده شد، به خاطر اینکه بلوچه ها خصوصا قشر دانشجو، قشر تحصیل کرده دبیرستانی، هنرجو، اینا که به این سازمان یا حتی دانشگاهیان که اغلب به این سازمان های به اصطلاح سراسری پیوستند، چه سازمان های چپ چه مذهبی از جمله مجاهدین خلق، اینها به هر حال اون فرهنگی که این سازمان ها و احزاب با خودشون آوردن تأثیر گذاشت تو فرهنگ بلوچ‌ها و هر موقع هم طبیعتاً این سازمان ها انشابی میدادن، تغییراتی وجود می اومد، هواداران یا اعضای تشکلات این سازمان ها در بلوچستان طبیعتاً به این به اصطلاح چند دستگی و تضاده های سازمان های سراسری میپیوستن. یه عده‌ای به این ور میپیوستن، یه عده‌ای به اون ور میپیوستن. مثلا نمونهش یکی از احزاب و سازمان های سراسری سازمان چریکای فدای خلق بود که بعد از انقلاب خب طرفداران زیادی رو در بلوچستان جذب کرد و دیدیم که بعد به هر حال انشاب دادن، یه شاخه به نام اکثریت شد، یه شاخه به نام اقلیت و اینا به جان هم افتادن. شاخه اکثریت از رژیم دفاع کرد و به اصطلاح تبلیغ میکرد که سپاه پاسداران به سلاح سنگین باید مجهز بشن، از جنگ ایران عراق دفاع میکرد و در جنگ هم شرکت میکردن، ولی اقلیت ها یک سیاست دیگر رو به جلو می بردند و به هر حال اینها مثل دشمن شدند. بعد که تو عراق رفتن به جان هم اسلحه کشیدند در کردستان و عراق. بلوچ ها هم بعد این قاعده استثنا نشدند، چون تبعیت میکردند از فرهنگ این سازمان ها و اونا هم دو دسته شدند.
خب مجاهدین هواداری داشتند، پیکار هوادارانی داشتند و احزاب و سازمان های دیگر هم همچنین، ولی در سطح کمتر. روی حساب این فرهنگ تضاد و تشنج وارداتی است یا صادراتی از جای دیگه به بلوچستان اومده، همانند سایر فرهنگ که تاثیر گذاشته فرهنگ ملت بلوچ، این هم به هر حال تاثیر خاص خودش گذاشته. و الان هم بلوچ ها وقتی که خصوصا بعد از چندین سال کار کردن در این سازمان ها و احزاب سراسری، تشکلات ملی رو تشکیل دادن، احزاب سیاسی مختلفی تشکیل دادن، مثل جبهه متحد بلوچستان که بعد چندین شاخه شد، مثل حزب مردم، مثل راج زرنبش که قدیمی بود و دوباره بازسازی شد حداقل در پاکستان توسط بعضی از سیاسیون مهاجر بلوچستان غربی، و همچنین حزب بلوچستان راجد پاکی که بنده افتخار دبیر کلیشو دارم. ما احزاب مختلف هستیم. جامعه بلوچستان هم یه جامعه متکثر متنوع، افکار عمومی داره، قشرهای مختلفی داره و همه رو نمیشه در چارچوب یک سازمان و یک حزب گنجاند، همه تفکرات رو. به همین دلیل ما هم از جامعه جهانی آقای سرخوش ببخشید سخنتون رو قطع بکنم. آقای سرخوش، تا چه اندازه اون اختلافات که از گروه های سرتاسری وارد بلوچستان شد و به هر حال اثرات بسیار قوی هم در میان جوانان بلوچ گذاشت، تا چه اندازه اون اختلافات الان در فرهنگ فعلی بلوچستان تبلور پیدا کرده؟ متاسفانه در بین سیاسیون بلوچ و احزاب بلوچ، اکثر احزاب بلوچ، این فرهنگ هنوز هست و این فرهنگ درستی نیست. به نظر من اینو باید کنار گذاشت، خصوصا در همچین شرایطی که بیش از گذشته یک اتحاد و یک ائتلاف سراسری لازمه، به خاطر اینکه الان ما در وضعیت سرنوشت سازی به سر میبریم در منطقه، در ایران و در بلوچستان. و اگر چنانچه ما به عنوان احزاب سیاسی، سازمان‌های سیاسی و سیاسیون متفرقه بلوچ اگر نتوانیم کنار هم سر یک حداقل‌ها جمع شویم و خواسته های مردم بلوچ رو به پیش ببریم، مطرح بکنیم که از غافله عقب نمونیم و در دوران گذار، قبل از گذار، در دوران گذار شرکت موثر داشته باشیم، نه به تنهایی به عنوان یک جریان سیاسی، بلکه به عنوان یک ائتلاف. همون کاری که کردها کردن، همون کاری که عربها الان کردن، همون کاری که ترکها کردن، ترکمنها کردن، ولی ما متاسفانه بلوچها آخرینیم، یعنی از غافله عقب موندیم. و این به اصطلاح تلاشی که شماها دارید میکنید برای اینکه یک ائتلاف سیاسی شکل بگیره که شکل گرفته و اکثر نیروها هم در درونش هستند، با جز یکی دوتا جریان که از اونها هم ما دعوت میکنیم از این تریبون که بپیوندند. این یک ضرورت تاریخیه. در غیر این صورت آیندگان شما رو قضاوت خواهند کرد و این قضاوت مثبت نخواهد شد که تکروی، خودروی و خود بزرگبینی رو به جای اتحاد، به جای ائتلاف و به جای همکاری اتخاذ میکنید. ممنون. بله، تشکر میکنم آقای سرخوش. آقای ملازی، اکنون که این صحبت ائتلاف در سر تا سر ایران مطرح است بین جمهوری خواهان، سلطنت طلبان، مشروط خواهان، بلوچ ها، کرد ها، ترک ها، همه اینها در این فکر هستند که ضرورت های اجتماعی و سیاسی در ایران این رو حکم میکنه، این رو میطلبه که بیایید و با هم ائتلاف بکنید، با هم همراه بشوید و این ضرورت زمان هست. این رو باید درک بکنید که اختلافات شما مخالفین هست که موجب شده که جمهوری اسلامی باقی بمونه و با درک این مسئولیت بسیار بسیار مهم، تا چه اندازه فکر میکنید که این ائتلاف
بلوچستان به ثمر برسه و موفق بشه و بالاخره بلوچا هم به دنبال ملیت های دیگر این امید رو از خودشون داشته باشند که ما توان جلب اعتماد مردم رو داریم از طریق جلب اعتماد یکدیگر و همکاری با یکدیگر. سلام عرض می کنم خدمت شما جناب آقای حسین بر و همچنین جناب آقای سرخوش و همچنین بینندگان گرامی برنامه شما که این برنامه رو می بینن. بله، امروز ما در خدمت شما هستیم که درباره ائتلاف بزرگ بلوچستان صحبت بکنیم. ائتلافی که همه در انتظارش بودند، هم مردم بلوچستان و هم اونهایی که دارن مبارزه میکنند و هم چون ایران کثیر المله هست و گروه ها و در واقع ائتلاف های بزرگی از همه کرد، ترک، بلوچ، فارس و غیره درست شده، اونها هم منتظر بودند که ائتلاف بلوچ هم با ما بپیوندد در مسیر مبارزه و برای اون که ما دچار جوزدگی و اینکه در بهبوهای مسائلی که پیش میاد مثلا جنگ یا اینکه بعد از کشتار 18 و 19 دی ماه فوراً دست به کاری نزنیم، با زمان کافی به اون اندیشیدیم، با همه مشورت کردیم، همه رو دعوت کردیم که نیاز هست این که احزاب بلوچ و نیروهای بلوچ به جای این که با تک تک نیروهای ایرانی برند مذاکره بکنند یا با اونها همکاری بکنند، به صورت یک ائتلاف بزرگ بلوچ با اونها همکاری بکنند که بتوانند بهتر و متحدتر و متفقتر برنامه مبارزه با جمهوری اسلامی رو پیش ببرند و لازمه کار همین است، چون که ایران واقعا کشور کثیر المله‌ای هست و در اون کرد، ترک، بلوچ، فارس، عرب و ترکمن، لور و همه اینها وجود دارند و اینها در همه چیزی این که مشترکند که جمهوری اسلامی باید برود و این که همه این ملل و ملیت هایی که من اسم بردم همه خواهان حقوق خودشون هستند و همه متفق به این هستند که حقوق بشر یکی از مواردی هست که همه روی آن توافق دارند و بنابراین مسائل فرهنگی و مسائل این که هر کسی در مناطق خودش مدیریت مناطق و اقلیم های خودش رو داشته باشه، خب اینها خواسته هایی هستند که می توانند در صورتی که همه ائتلاف هایی که اسم برده شد از همه این کرد، ترک، بلوچ، فارس، عرب، لرد و ترکمن در کنار هم باشند، می توانند به خوبی داخل رو بررسی کنند و همراه و همگام با داخل حرکت بکنند و لازمه کار از بیرون نیست. لازمه کار همین است که مردم از 96 شروع کردن، 98 1401 و جریان ژیان آزادی و همینطور کشتاری که در بلوچستان در جامعه خونین وجود آمد تا رسید به این جنبش و این که در دی ماه 18 و 19 رژیم به یک کشتار بسیار بزرگی زد و جنگ به وجود آورد و در آستانه در این داخل این جنگ سعی کرد که خب آقای ملزی اجازه بدید که برگردیم به مسئله بلوچستان. ببینید تا چه اندازه برای مردم بلوچستان و اهل سنت مهم هست که نیروهای سیاسی و اجتماعی حتی مدنی با هم متحد بشوند برای اینکه جواب بدهند به یک نیاز تاریخی. اگر این نیاز تاریخی رو
خود مردم بلوچستان درک نکنند. ولی از یک طرف دیگه دیدیم که مبارزان مسلح بلوچ این نیاز رو درک کردند و با هم متحد شدند و الان دارند کار میکنند و میزان موفقیتشون هم خیلی بیشتر از گذشته است. بنابراین نیروهای مدنی و سیاسی خیلی آسانتر باید بتوانند با هم کار بکنند و ممکن هست که در اینجا مسئله شخصیت ها، چون ما احزاب بزرگ نداریم، احزابی که سر تا سر بلوچستان رو پوشش بده، بنابراین شخصیت های مستقل که زیادند، بسیار محترمند و بسیار هم با نفوذند، چه کار باید کرد که اینها رو الان دور هم جمع بکنیم و به نیاز مردم بلوچستان جواب مثبتی بدیم؟ بله، در اون مقدمه هم گفتم همانطوری که لازمه این که حرکتی موفق بشه در ایران و ایران کثیرالمله است، باید همه شرکت کنند و این از خود داخل هر منطقه شروع میشه و در بلوچستان هم به همین نحو که به تنهایی یک حزب یا یک گروه، یک شخصیت نمیتواند اون چرا که برای مردم بلوچستان لازم است و احقاق حقوق مردم بلوچستان کاری رو از پیش ببره. بنابراین لازم هست که در خود بلوچستان نیروهای سیاسی و نیروهای مستقل بلوچستان، اهم از سیاسی، مدنی و فعالان مدنی، باید در کنار هم باشند و بر این نیاز بود که یک فکری برای این مسئله اندیشیده شد، همانطوری که در جاهای دیگر در کردستان و در مسائل ترکمن صحرا، در مسئله برادران عرب، ترکمن، همه اینها تشکیل یک اتحادی دادند و یک ائتلافی. نیروهای بلوچستان هم در کنار هم نشستند. امروز ما با شهامت و با به هر حال اعلام میکنیم و که ائتلاف ملی نیروهای بلوچ تشکیل شده است. نیروهای بلوچ، این ائتلاف در واقع از احزاب و شخصیت‌های مختلفی هست و همانطوری هم که آقای سرخوش گفتند، ما انتظار داریم که بقیه احزابی هم که موندند و شخصیت‌هایی بپیوندند. وقتی که می‌بینیم شورای همبستگی بلوچستان هست و همینطور بلوچستان راج توپاکی، اتحاد ملی بلوچستان، جبهه مردمی بلوچستان و بلوچستان آجویی و همینطور چندین نیروی دیگر و بسیاری از شخصیت‌ها به این ائتلاف پیوسته‌اند، ما انتظار داریم که احزاب دیگر مانند حزب مردم هم از این فرصت استفاده بکنند که بتوانیم به طور مکمل افکار خودمون، نیروهای خودمون را یک جمع بکنیم و مردم بلوچستان رو هم، مردم بلوچستان اون انتظاری هم که دارند برآورد بکنیم. همراه با انتظار و حرکت مردم، ما هم اهداف مردم رو و برای آزادی ایران شروع بکنیم مجدداً بعد از این کشتاری که در 18 و 19 و بعد از این جنگ‌ها وجود آمد. تشکر میکنم آقای مدلسی. ببینید، من که اخبار رو مرتب چک میکنم، میبینم که ظرف هفته گذشته بیش از 10 نفر بلوچ کشته شدند یا اعدام شدند یا در مرحله اعدامند. الان 2 نفر در سراوان کشته شدند که یکیشون هست عبدالباسط دهانی. 2 بلوچ هم اعدام شدند در کرج. چند بلوچ در زاهدان اعدام شدند، در اصفهان اعدام شدند، در جیرفت اعدام شدند. ما وقتی که لیست این کسانی رو که حاضر شدند جان خودشون را فدای بلوچستان بکنند نگاه بکنیم، تعدادشون خیلی زیاده و در مقابل فعالان سیاسی هم تعدادشون زیاده.
اگر این فعالان سیاسی شاهد این هستند که بلوچ ها کشته میشن و اونها همچنان دنبال آرزوهای اون ایدئولوژی های وارداتی هستند و یا اینکه خودشون رو در هنوز آماده این ائتلاف نکردند، این واقعا برای مردم بلوچستان یه سوال بزرگه که چطور میبینند که هر روز بلوچ‌ها کشته میشن ولی نیروهای مخالف تا به حال ائتلاف نکردند، ولی من امیدوارم که الان ائتلاف بکنند. آقای سرخوش، ببینید یک چیزی رو که فوق‌العاده مهمه اینه که گذشتن از خود هست برای یک خیر بزرگتر و هیچ خیری بزرگتر و مهمتر از برای بلوچ ها از بلوچستان نیست. بله، دقیقا همونطوری که فرمودید. ببینید، همونطوری که من گفتم، تحولات سیاسی ایران چشمانداز تغییرات بنیادین در ساختار قدرت و به همین دلیل که ما گفتیم که ضرورت یک ائتلاف سیاسی فراگیر برای بلوچ ها، نیروهای بلوچ، شخصیت های بلوچ بیش از هر زمان دیگری آشکاره. این ائتلاف طبیعتا هدفش حذف تنوع فکری سیاسی نیست. هدفش این نیست که همه سازمان ها و احزاب و گروه ها یکی بشن و اعلام انحلال خودشون رو بکنن، بلکه ایجاد بستری مشترک برای همکاری میان این گروه ها، میان فعالان سیاسی، میان نخبگان دانشگاهی، میان شخصیت های مذهبی، میان روشنفکران، میان کنشگران مدنی، زنان، جوانان. همه اینها هست که در مقطع حساس تاریخی از موضعی متحد عمل بکنند، یعنی اهداف، حقوق، مطالبات، منافع مردم بلوچ رو مد نظر بگیرند و از اون دفاع بکنند. یک صدا، یک جا. ائتلاف میتونه هدفش، طبیعتا مهمترین هدفش، مشارکت در گذار سیاسی از جمهوری اسلامی باشه، یعنی در کنار نیروهای دیگر در سرتاسر ایران، بخصوص نیروهای مربوط به ملت‌های تحت ستم که در طول این 100 سال حاکمیت شاه و شیخ به حاشیه رانده شدن، حقوقشون حذف شده، حقوق فرهنگی، اقتصادی و اینها نادیده گرفته شده، باید از جمهوری اسلامی گذر کرد و به اصطلاح فعالانه شرکت کرد برای گذار دموکراتیک و سکولار که مبتنی بر حقوق بشر باشه. اگر ما نتونیم خودمون رو منسجم بکنیم، نتونیم متحد بشیم، طبیعتا نمیتونیم به نحو احسن از حقوق ملت بلوچ دفاع بکنیم. نیروهای سیاسی هستند، از جمله حزب خود ما، احزاب دیگر هم هستند به تنهایی، ولی هدف از این ائتلاف فراتر از اهداف گروه و سازمان ها هست. به همین دلیل که ما میگیم که ضرورت تشکیل یک ائتلاف فراگیر هست. دومین هدف میتونه تدوین چشمانداز مشترک برای آینده ایران باشه. ما اگر بخوایم در چارچوب ایران بمونیم، خب طبیعتا بلوچ ها باید از حقوق برابر با سایر ملت ها برخوردار باشند، در تحولات سیاسی باید شرکت بکنند، به لحاظ اقتصادی حاکم بلوچستان باشند و تصمیم گیرنده اصلی در بلوچستان باشند. در مذاکرات این ائتلاف میتونه نمایندگی بکنه بلوچ ها رو. یک حزب، یک سازمان و یک گروه به تنهایی این کار رو نمیتونه بکنه، ولی وقتی که یک ائتلاف باشه، یعنی مشروعیتش یک دفعه بالاتر میشه و گروه های مختلفی از جامعه رو میتونه نمایندگی بکنه. یکی از اهداف میتونه دفاع از حقوق ملی و سیاسی ملت بلوچ باشه یا بلوچستان، مردمان بلوچستان باشن. لازم نیست فقط بلوچ ها
چون در بلوچستان کسان دیگه هم زندگی میکنند. بنابراین ائتلاف باید بر تضمین حقوق سیاسی، فرهنگی، زبانی، اقتصادی مردم بلوچ در نظام آینده تاکید بکنه که ما این در بهبوه انقلاب 57 ما این آمادگی رو نداشتیم و همین دلیل خواسته های مردم بلوچ به اون صورت که باید مطرح بشه. مولوی عبدالعزیز تلاش هایی کرد ولی یک سنه که نمیشه کاری کرد. باید سازمان، گروه ها و احزاب و ائتلاف وجود بیاد تا بتونه خواسته های ملت بلوچ رو در سطح ملی و سراسری مطرح بکنه. حضور موثر در خب ائتلاف آقای سرخوش ببخشید آقای سرخوش، ببینید همین الان به هر دلیلی اگر رژیم سقوط کرد و حکومت از هم پاشید، دیگه یک مرکزی که بتونه کشور رو اداره بکنه وجود نداشت و حتی اگر وجود داشت ولی ضعیف بود. در آن صورت آیا ما نباید آماده باشیم که بتونیم تغییرات لازم رو در درون بلوچستان انجام بدیم و قدرت رو از نیروهای محلی مربوط به جمهوری اسلامی از اونها بگیریم و بعداً هم بتوانیم که اون بخش از مملکت رو، سیستان و بلوچستان و مناطق بلوچنشین رو اداره بکنیم؟ دقیقا همینطوره. البته این نیروهایی که هستن الان اینقدر جنایت کردن در بلوچستان که خودشون از ترس انتقام مردم فرار رو برقرار ترجیح خواهند داد بیشترشون، و دقیقا برای اینکه یک خلأ امنیتی وجود نیاد، برای اینکه هرج مرج در بلوچستان وجود نیاد، ما باید همونطوری که قبلا من این مقاله نوشتم شوراهای شهر، روستا اینا رو تشکیل بدیم که تصمیم گیرنده باشند و طبیعتاً و امور روزمره مردم رو اداره بکنند و همچنین نیروهای نظامی با تشکیل بشه که تشکیل شده تا حدودی، من نمیتونم تو تلویزیون صحبت بکنم، اینها امنیت شهرها و مرزهای بلوچستان رو تضمین بکنند، از اینکه هرج مرج وجود بیاد، از اینکه انسان کشی وجود بیاد، از اینکه غارت اموال مردم وجود بیاد، اینها امنیت رو تضمین بکنند. و اگه چنانچه ما بتونیم کنترل بلوچستان رو به دست بگیریم، چه به لحاظ امنیتی و نظامی و چه به لحاظ به اصطلاح اداری که خودمون اداره بکنیم، ما با قدرت بیشتری میتونیم با مرکزی که شاید در تهران یا جای دیگه شکل بگیره مذاکره بکنیم و خواسته های ملت بلوچ رو مطرح بکنیم و به نتیجه مطلوب تری برسیم. اگر این آمادگی رو نداشته باشیم، همون بلاهایی، همون شرایطی برای ما وجود خواهد اومد که سال 57 وجود اومد، که بعد از اینکه رژیم جمهوری اسلامی قدرت رو به دست گرفت دیدیم که چه بلاهایی به سر بلوچ‌ها آورد و اون جنگ عیدگاه و کشتاری که در زایدان ایجاد شد و دنباله اون کشتارهای جمعه خونین. بله. ما صدها از این کشتارها داشتیم و اعدامه ها و زندانی ها و عدم رعایت حقوق مردم بلوچ، حقوق فرهنگی، سیاسی و اجتماعی و اقتصادی. ما در وضعیتی به سر میبریم که واقعا فاجعه بار. مردم ما در وضعیت بدی به سر میبرند اگر چنانچه نیروها و شخصیت های سیاسی و مذهبی الان این موقعیت رو درک نکنند، این وظیفه تاریخی رو درک نکنند، طبیعتاً مفید نخواهند بود در آینده برای بلوچستان. بنابراین این فرصتی تاریخی هست. این فرصت هر 100 سال یک بار بیشتر شاید نصیب ما نشه و این فرصت رو نباید از دست داد. بله، تشکر میکنم آقای ملضی. تا اونجایی که من توجه کردم به اینکه این ائتلاف تشکیل شده، داره بزرگتر و بزرگتر میشه، استقبال هم خیلی زیاده، کسانی که تا به حال عضو هیچ جبهه و تشکلی نبودند و آدمهای بسیار توانمندی هم هستند، اونها شدیداً استقبال کردند. اینها از شخصیت‌های سیاسی تا بزرگان طوایف و
انواع و اقسام قبایل در اینجا حضور دارند و آمادگی دارند که با هم کار بکنند، برای اینکه میدانند که تنها نمی شود کار کرد. شما در نظر بگیرید دو تا قبیله رو که شاید جزو بزرگترین قبایل ایران باشند. یکی ناروئی هست که یک سرزمینی داره بسیار بسیار بزرگ، یکی هم ریگی. اینها شخصیت‌های خیلی زیادی دارند. طوایف که دیگر همه اینها دارند می جنگند، ولی باید متحد بشوند تا اثر مناسب رو داشته باشند، تا اینکه حرفشون شنیده بشه. اینها به احتیاج دارند که با روشنفکران، با علمای مذهبی و همینطور فعالان سیاسی، بزرگان طوایف، همه اینها قاعدتاً باید در این شرایط آمادگی اتحاد رو داشته باشند. و من این رو به یک دلیلی خوب احساس میکنم و میدونم که این بحث ها بین اونها وجود داره و اونها هم کم کم به چنین ائتلافی یا همراهی میکنند یا پشتیبانی میکنند. بله، همه به این نتیجه رسیدند که با هم باشند و در یک ائتلاف کار بکنند و این تجربه رو هم در این 47 سال و چه قبل از آن هم تجربه کردند که به تنهایی هم نمیتوانند احقاق حقوق بلوچستان بکنند یا اینکه به تنهایی بتوانند با حکومت مرکز یا حکومت مرکزی رو سرنگون بکنند. بنابراین هم لازمه آن است که هم با هم متحد بشند و ائتلاف بکنند و هم در یک گروه ائتلاف بزرگتر، در یک ائتلاف همه ایرانیان بتوانند از جمهوری اسلامی عبور بکنند. و در این ائتلاف ملی نیروهای بلوچ، همانطوری هم که شما اشاره کردید، تحصیل کردگان بسیار عالی سیاسی، روابط بین الملل، نیروهای ملی مذهبی، نیروهای سران طوایف هم که شما فرمودید اشاره کردید وجود داره در این ائتلاف. و فرقش هم اینه با احزاب و جبهه هایی که قبلا بوده، الان این نیروها تجربه بیشتری دارند، تحصیلات بیشتری دارند، تحصیلات آکادمیک دارند. ما از مبارزه در بلوچستان قبل از جمهوری اسلامی جبهه تحریر بلوچستان رو داشتیم که از نیروهای ملی مذهبی تشکیل شده بود و مثلا مبارزه میکرد تا زمان سقوط جمهوری اسلامی. اما در این شرایط بعد از انقلاب، همانطوری هم که دوستان اشاره کردند، یک احزاب مختلفی در ایران تشکیل شد و از جمله در بلوچستان هم نیروهای چپ در بلوچستان بودند و نیروهای مذهبی هم. ما شاهد مثلا تشکیل شورای شمس هم در شعبه آن در بلوچستان بودیم و همچنین اتحاد اهل سنت، یک حزبی هم تشکیل شد در بلوچستان به نام اتحاد المسلمین. به نام اتحاد المسلمین هم در اون موقع تشکیل شد. منتها سرانجام الان امروز ایستاده ایم اینجا که برای این که به حقوق خودمون برسیم و همچنین در یک حکومتی که عدم تمرکز یا غیر متمرکز در ایران وجود بیاد، این از اهداف این ائتلاف هست و از اهداف شورای همبستگی و همچنین ائتلاف ملی نیروهای بلوچ است که سرنگونی رژیم رو هم خود با هم مؤتلف باشند و هم با نیروهای کل ایران کثیرالمله و همچنین ساختار آینده دموکراتیک و غیر متمرکزی رو با هم توافق بکنند و همینطور هم تضمین آزادی‌های سیاسی که مقدمه آن آزادی‌هایی که و حقوقی که حقوق بشر
با آن اشاره کرده، عدالت اجتماعی، برابری، تأمین حقوق برابر برای همه ملل، اقوام، شهروندان، رفع تعویض‌های سیاسی و پذیرش دیدگاه‌های متفاوت. یعنی واقعا باید سکولار بود، همانطوری که ما سالیان متمادی است در بلوچستان سیکه ها رو داریم، از گرایشات دیگر داریم و هنوز گرایشات مختلف ملی، قومی، مذهبی در بلوچستان وجود دارد، در ایران هم وجود دارد. باید حقوق همدیگر رو به رسمیت بشناسند، برای اونها حقوق قائل بشیم و همینطور برای مردم بلوچ، کرد که اینها هویت خودشون، آقای ملازی، شما به این موضوع که اشاره کردید، آقای ملازی شما که به این موضوع اشاره کردید، چون خود ما الان با این موضوع درگیر هستیم و دربارش بحث میکنیم و میدونیم که اصولاً بلوچستان همیشه یک سرزمین متنوع و متکثر بوده، هم از نظر طوایف، قبایل، سرزمین و علایق. الان هم این کسانی که فعالیت میکنند ممکن هست که گرایش‌های سیاسی متفاوت داشته باشند. مثلا حالا به اون فرم نظام که فکر بکنیم، عده‌ای جمهوری خواه باشند، عده‌ای مشروطه خواه باشند، عده‌ای فدرالیست هستند، عده‌ای ممکن هست که خواهان حقوق بیشتری باشند، عده‌ای سوسیالیست هستند. ولی ضرورت تاریخی و اجتماعی بلوچستان ایجاب میکنه که اینها اختلافات جزئی هستند در مقابل اهمیت ملت بلوچ، در مقابل بقای این مردم، در مقابل ارزش هایی که در طول تاریخ به وجود آورده و ثابت کرده است که یک ملت بزرگ هست، حماسی هست، توانایی داره. ولی این توانایی ها فقط و فقط زمانی بروز میکنه که این گرایش های مختلف که هر چی باشه باید ازش عبور بکنن، خودشون را بالاتر از اونها قرار بدن، خودشون را در سطح منافع بلوچستان بزرگ بکنن و اونگاه در شرایطی که هم مناسب شد مردم البته رأی میدند که چه کسی چه کار بکنه، کسی چه برنامه‌ای داره، اون برنامه رو ارائه میکنه به مردم بلوچستان و به مردم ایران و ناگزیر از طریق انتخابات آزاد، از طریق رأی مردم میتونه برنامه خودش رو عملی بکنه. بنابراین این ضرورت رو من به شدت احساس میکنم که الان زمان این نیست که ما بگیم من این میخوام، یا اون میخوام، یا این نظام میخوام یا اون نظام میخوام. الان من میگویم که من مردم بلوچستان میخوام، مردم بلوچستان و بلوچستان از من و تمام ایدئولوژی هایی که موجود هستند مهمتر هست. بله شما درست میفرمایید و همه این گروه ها و احزاب بلوچ هم همینو میگن. اونها برای احقاق حقوق بلوچستان همه برنامه دارند و برای مسائل فرهنگی، مسائل زبانی و آزادی های دینی و مذهبیشون و همچنین حقوق و برابر حقوق همه جز برنامه های همه دوستان و همه احزاب هست، چه در بلوچستان و چه در احزاب دیگر که در ایران فعالیت میکنند. منتها روی مسئله این که برنامه آینده که این که چه حکومتی باشه، جمهوری باشه یا فدرال باشه یا اینکه مشروطیت رو میخواهند، روی این اگر اختلاف نظر هست این رو میتوان بعد از تأمین حقوق مردم بلوچستان این رو در انتخابات هایی که وجود خواهد داشت، چه در بلوچستان، چه در کردستان، چه در آذربایجان و سایر نقاط ایران، اونها میتونن برنامه های خودشون رو برای مردم
به رأی بگذارند هر چی که مردم انتخاب کرد و در مجموع همه اینها تشکیل یک حکومتی در مجلس مؤسسان بر ایجاد میشه که اونجا یا جمهوری میخواهند یا فدرال میخواهند یا مشروطیت میخواهند. ولی آنچه رو که الان برای ما مهمه، برای ائتلاف ملی نیروهای بلوچ و شورای همبستگی و دیگر احزابی که نام بردم مهم هست، احقاق حقوق مردم بلوچستان که مثل اول انقلاب 57 از حقوقشان به دور نمانند. 47 ساعت 48 سال این مشکلات رو که بچه های ما هنوز شناسنامه ندارن، نمیتونن درس بخونن، به این وضعیت دچار نباشند و آمادگی کامل رو برای احقاق حقوق و همکاری با دیگر ملل برای پیروزی و تغییر رژیم جمهوری اسلامی داشته باشند. تشکر میکنم. آقای سرخوش، ببینید یک چیزی رو که ما شاهدش هستیم، تمام مردم بلوچستان روزانه شاهدش هستند، اختلافاتی است که جمهوری اسلامی در میان مردم بلوچستان ایجاد کرده و همین امروز خوندم که بین دو تا طایفه در حدود رو هم رفته 30 نفر در اثر اختلافات کشته شده. اینها رو ما دقیقا میدونیم که جمهوری اسلامی ایجاد میکنه، ولی مجریانش خود بلوچا هستند. این هست مردم بلوچستان. ما وقتی که صحبت میکنیم از اتحاد و اتفاق و همبستگی، منظورمون این هست که شما مردم بلوچستان به هیچ صورتی آلت دست هیچ گروهی نشید. ولی این در یک طرف هست. طرف دیگر این هست که شما همه میدونید که در بلوچستان گنجهای عظیمی وجود داشت که اینها رو عده‌ای اومدند و غارت کردند بردند. معدن طلای که در منطقه ناروی ها وجود داشت، خود ناروی ها هیچ چیزی ازش گیرشون نیومد. منطقه طلای در تفتان، خود مردم بلوچ هیچی گیرشون نیومد. اورانیوم در منطقه ایران شهر، طلا و همه چیز واقعا از بین رفت. میدونی چرا؟ برای اینکه همون مردم بلوچستان با هم متحد نشده بودند که از یک دیگر دفاع بکنند. اون سازمان بزرگ بلوچی هم که بتونه از اینها دفاع بکنه وجود نداشت. الان تلاش همینه که یک ائتلاف بزرگ از شخصیت ها، از قبایل، از طوایف، از سازمان ها و فعالان سیاسی پدید بیاد که بتونه جلو این غارت ها رو بگیره، جلو این کشتارها رو بگیره. نظرتون چه هست آقای سرخوش؟ دقیقاً. متاسفانه جمهوری اسلامی به خاطر اینکه عمرشو طولانی تر بکنه و برای این روزهایی که به اصطلاح بقایش در خطر، هم یک سری سیاست ها رو به کار برده، از جمله سیاست تفرقه بنداز حکومت کن که یک سیاست قدیمی هست از طرف استعمارگران، خصوصا استعمار فیل انگلیس به منطقه وارد شده و اینو در بلوچستان طبیعتا به کار برده. برخی نیروها امنیتی در آتش زدن، به اصطلاح آتش رو فوران کردن اختلافات طایفه‌ای نقش مؤثر داشتن و دارن هنوز. مثلا اطلاعات زبا طرف یک طایفه رو میگیره، در خصومت هایی که وجود میاد، درگیری هایی که وجود میاد، نمیدونم مسلح میکنه. اطلاعات جمهوری اسلامی یا مرصاد یک طرف دیگر رو میگیره و اینا رو به جان هم میندازن. ما یه نمونه داریم در دهستان مینان، در سرباز از فامیلای خود بنده هستن، تا 21 جوان کشته شدن در اثر همین درگیری طایفه‌ای و دو طرف نیروهای
سیاسی مثلا نیروهای امنیتی یکی یک طرف رو گرفته بود، یکی دیگری اون طرف دیگر رو، و این یه فاجعه هست. این فقط یک مثاله. یک کاری دیگه که جمهوری اسلامی کرد که بلوچه ها رو به جان هم بندازه، بسیج اشایری رو به وجود آورد و یک سری افراد بیشتر ناساله رو مسلح کرد و بهشون امکانات داد و گفت بهشون چراغ سبز داد که برید هر کاری که میکنید، حد دزدی و غارت، ولی یعنی وفادار به جمهوری اسلامی باشید. و این هم یه سری تضاده ها خود در جامعه ما وجود آورده. و دیگری هم که جمهوری اسلامی به اصطلاح به کار برد اینه که به لحاظ سنتی سرداران در بلوچستان نقشی ایفا کردن در بین طایفه در طول تاریخ و منتخب خود افراد اون طایفه بودند، یعنی انتخابی بودند. ولی جمهوری اسلامی چیکار کرد؟ جمهوری اسلامی اومد این روش رو میخواست سنتی رو از بین ببره و این سرداران رو، یعنی پاک بندی رو ایجاد کرد و یک سری سرداران طرفدار خودشو، اونهایی که میتونستن مهارشون بکنند خودشون، اینها رو روی کار آورد و غالب کرد به برخی از طوایف تا بتونه از این طریق به هر حال طوایف رو کنترل بکنه و از اونها به عنوان یک مورد استفاده بکنه. و یک تلاشی هم در بین مذهبیون کرد، در جمله اینکه امامان جمعه مساجد رو جمهوری اسلامی انتخاب بکنه، در حالی که بلاد سنتی اینا امامان جمعه از طریق خود مردم انتخاب می شدند. و به هر حال اینها تمام ترفنده هایی بوده که جمهوری اسلامی به کار برده که تفرقه بندازه و بلوچ ها رو به جان هم بندازه. و به همین دلیله که الان ضرورت این احتراف، ضرورت همکاری بین گروه مختلف از هر قشری که هستند، از هر طوایف و ایلی که هستند، از این طایفه‌گری کمی فراتر بریم، حتی فراتر از ایدئولوژی و کنار هم جمع بشیم برای یک هدف بالاتر و اون رسیدن به حقوق ملی ملت بلوچه و اون اینکه ملت بلوچ خودش صاحب بلوچستان باشه و تصمیم گیرنده اصلی، نه اینکه کسانی رو از جای دیگر فرسنگ‌ها دور بفرستند با احشام و نمیدونم حکم و با نمیدونم نیروهای نظامی اینا که بیان برای ما تعیین بکنن که تو چطور زندگی بکنی، تو کدوم جاده رو آسفالت بکنی، کدوم جاده رو آسفالت نکنی، و همین اندک بودجه‌ای که تخصیص میدن این همه صرف هزینه‌های نظامی و اطلاعاتی خود این گماشتگان فرستادگان بشه. بله، تشکر میکنم. آقای مولازی، وقت رو به پایان هست و باید تاکید کرد روی ایجاد علاقه در میان مردم بلوچ و در سر تا سر ایران، چون اونهایی که در گلستان زندگی میکنن، در خراسان و مخصوصا در مشهد، در کرمان، در بندر عباس و در جنوب، هر کجا که هستند، اونها توجه بکنند که به حقوقشون هرگز نخواهند رسید اگر با هم متحد نشوند. و الان یک شانس طلایی وجود داره که این ائتلاف شکل بگیره با کمک همه شما. این ائتلاف اگر شکل بگیره، مردم ایران، آینده شما شانس بیشتری برای روشن شدن و بهتر شدن داره. آقای مولازی، شما موافقید که این تقریبا اولین تلاش سرتاسری برخی از روشنفکران و نیروهای سیاسی بلوچ است برای اینکه بتوانند در سرتاسر مناطق بلوچ نشین و هر کجا که بلوچ هست این تحرک رو به وجود بیارن، این میل رو به وجود بیارن که با هم همکاری بکنن؟ بله، ما امروز در زمان در یک موقعیت تاریخی قرار داریم که بلوچستان یکی از تاثیرگذارترین مناطق و برای اینکه در ایران یک حکومت دموکرات و آزاد در اونجا برپا بشه، بلوچستان یکی از ستونهای اصلی است
و این ائتلافی که هم الان تشکیل شده، ائتلاف ملی نیروهای بلوچ و همچنین شورای همکاری بلوچستان، هم یکی از رویدادهای تاریخی در بلوچستان هست که اینها می توانند نیروهای بلوچ رو از اختلاف دور نگه دارند و برای اینکه متحد بشن، چون همه خواسته هایشون یکیست، همه خواسته هایشون برای مردم بلوچ، برای فرزندانشون و برای آیندگانشون و برای ایرانی که در اونجا همه ملل بتوانند حقوق برابر زندگی کنند و همچنین در مناطق خودشون مدیریت خودشون رو به عهده بگیرند. بنابراین بجز اتحاد و بجز ائتلاف راهی نیست و این ائتلاف بهترین راه است و غیر از آن همانطوری که دوستان گفتند اختلاف هست. این اختلاف همانطوری که از اول انقلاب تا الان هست، ائتلاف شیعه و سنی به بلوچ‌ها هم هستند، اختلاف قومی بین سرداران و ایجاد بسیج برای این طایفه و اون طایفه، سلاح دادن به این طایفه و اون طایفه، حمایت کردن یک نهاد از یک طایفه برای درگیری و حمایت کردن نهادی دیگر برای جنگ بین بلوچ‌ها، یا ایجاد اختلاف بین دانشگاهیان و مذهبیون و علما. اینها همه اختلاف است و امروز ما بر همه این اختلافات واقف هستیم و تصمیم داریم که به کمک همدیگر و این ائتلافی که تشکیل شده بتوانیم راهگشایی باشیم، هم برای بلوچستان هم برای تمام ایران. تشکر میکنم آقای سرخوش. ما 2-3 دقیقه بیشتر وقت نداریم، لطفاً در 1 دقیقه بفرمایید که ضرورت همبستگی و بزرگ کردن این ائتلاف چه امتیازاتی برای مردم بلوچستان خواهد آورد؟ خیلی کوتاه. بله، ائتلاف سیاسی فراگیر بلوچ میتونه به عنوان یک مرجع هماهنگ کننده ملی عمل بکنه برای بلوچ و بلوچستان. این یک نهادی میتونه باشه که ضمن حفظ استقلال جریان‌های مختلف تشکیل دهنده میتونه توان جمعی بلوچ‌ها رو برای تاثیرگذاری در آینده سیاسی ایران افزایش بده و در دوران گذار میتونه به اصطلاح بلوچ‌ها رو نمایندگی بکنه. ملت‌هایی که معمولا نشون داده تاریخ، خصوصا کشورهایی که در حال تحول بودن، در حال انقلاب بودن و رژیم چنج، ملت‌هایی که دارای سازماندهی، برنامه و نمایندگی سیاسی منسجم بودند نشان دادند که نقش موثرتری در تعیین ساختار آینده اون کشور ایفا کردند و بهتر به حقوق ملی ملت خودشون رسیدند و ما بلوچ‌ها استثنا نیستیم. به همین دلیل ما از تمام نیروهای سیاسی، کنشگران سیاسی، نیروهای مذهبی، فرهنگی و غیره، حتی اونایی که در داخل هستن به این ائتلاف بپیوندند. هرچند که شما نمیتونید علنا اعلام بکنید، ولی به طور مخفیانه پیام بدید به ما و اعلام حمایت بکنید و ما شما رو جزئی از این ائتلاف میدونیم. تشکر میکنم آقای سرخوش. همونطور که آقای سرخوش گفتند منتظر پیام‌های شما هستیم. ما در حال ایجاد جاهای در فیسبوک، اینستاگرام، تلگرام و اپ‌های مختلف هستیم که امکان ارتباط با یکدیگر بیشتر بکنیم. من خواهش میکنم که در همین برنامه تا اونجایی که امکان داره نظرتون رو بدید، تماس بگیرید و تا بتوانیم که این هدف بزرگ رو به سرمنزل برسونیم. آقای ملازی، 1/2 دقیقه وقت داریم، لطفاً شما هم امتیازات پیوستن به این ائتلاف رو بفرمایید. بله، من هم به نوبه خود میگم که راهی دیگر وجود ندارد. همه این احزاب، گروه‌ها، ملی، مذهبی و مدنی، همه اینها یک چیز رو میخواهند
و باید که با هم همکاری داشته باشند و بهترین راهش همین پیوستن به ائتلاف فراگیر بلوچستان هست که به این ائتلاف بپیوندن تا اینکه بتوانیم. تشکر میکنم آقای ملازی. ببخشید آقای ملازی، وقت تمام شد متاسفانه. بقیه بحثا رو میگذاریم برای فرصت دیگری. و اما از تشکر میکنم از آقای ملازی و آقای سرخوش. و اما آخرین سخنان مردمان بلوچستان، شما هیچ راه دیگری برای بقای خودتون، برای بقای سرزمین و شرف و ناموس و عزت و حرمت خودتون ندارید مگر اینکه با هم متحد بشوید و با هم بتوانیم یک ائتلافی درست بکنیم که از کلیه حقوق مردم بلوچ در شرایط مختلف بتوانیم دفاع بکنیم. روزگارتون خوش. خدا نگهدارتون. تا فرصت دیگر همه شما رو به خداوند میسپارم.